بله. امروز 23 مارس سال 2025 جشن بین‌المللی جشن اجدادی نوروز رو در دهه جشن می‌گیریم با اشتراک عباس جان ریوان که امروز طبیب مردم دهه کما شاد می‌گردند. اکو عباس جان یک تا با یک سرود دلنشین این درآمدگاه دهه کمی در کوچه دردی من در کوچه این دنیا من میگذرم به تو میگذری یک روزه در کوچه دردی من در کوچه این دنیا من میگذرم به تو من میگذرم به تو تو دیر شده حیرانی سخنهای تو جانا با عقل بگویم من پدیشم شاد گذشتی سوی گلشن عمری رفیقم شد هرگز پی نظاره شود در سراپا از بحر تماشا نرگس پی نظاره شودی در سراپا از بحری تماشا خطی زرافشون نگذر میکردم دخترای خوش قدم نظر کردم پشتمانی نغز و ماده دوست میدارد پشتمانی گنده خدا بردارد از خانه برآمدی و دست کرداندی پشتمان طرف چکی من ماندی یا شوخ کنه مردم بی بی آن با گذشتم بی بی